خب user interfaces. Cheaper and more powerful personal computers are making it possible to perform processor-intensive tasks on the desktop. خب intensive یعنی چی؟ intensive یعنی مثلا سخت و فشرده و دشوار. خب processor intensive یعنی که کلی انرژی میبره از پردازشگرش. میگه آقا کامپیوترهای شخصی ارزان و پرقدرت امکان این که کارهای با پردازش بالا رو بر روی دسکتاپ بتونید انجام ببرید ممکن میکنه. خب میگه که breakthrough یعنی چی؟ breakthrough یعنی مثلا فرض کنید که یه گشایشی ایجاد بشه، یه تغییر شگرفی ایجاد بشه. breakthroughs in technology such as speech recognition میشه این مثلا گشایش هایی در فناوری مانند تشخیص صدای انسان are enabling new ways of interacting with computers. interact یعنی چی؟ interact یعنی تعامل. میگه آقا مثلا خدمتتون عرض کنم که این speech recognition یعنی اینکه انسان حرف بزنه کامپیوتر بفهمه، در واقع speech to text به عبارتی، چون تکست رو کامپیوتر میفهمه. یعنی میتونید برای تکست شما if then rules تعریف بکنید. بگید آقا اگر این تکست اومد این کار بکنید، این ورودی اومد این کار بکنید. ولی اسپیچ چون یک ماهیت آنالوگ داره خیلی براش if then else نوشتن سخته. شما باید اسپیچ رو به تکست تبدیل بکنید، از اون فضای پیوسته از فضای آنالوگ تبدیل کنید فضای دیجیتال یه جورایی و بعد بیاید پردازشش بکنید. مثلا بگید که یوزر الان مثلا خواسته که این کار بکنه. And the convergence یعنی همگرا شدن of personal computers and consumer electronics devices is broadening the base of computer users and placing a new emphasis on ease of use. خب میگه چی؟ میگه که کامپیوترهای شخصی personal computers ما اینجا هست and consumer electronics یعنی در واقع وسایل الکترونیکیه که آدمای معمولی استفاده میکنن. خب خدمت شما عرض کنم که این میگه که consumer electronics داره به کامپیوترهای شخصی همگرا میشه، نزدیک میشه. مثل چی؟ مثلا موبایل ها دیگه دارن کم کم خودشون یه کامپیوتر میشن، تبلت ها که تقریبا شدن. به جایی میرسیم که ساعت‌های هوشمند داره میاد. اینا consumer electronics مثلا به موبایل و تبلت و گوشی و نمیدونم ساعت هوشمند و اینا گفته میشه. بعد میگه که چون اینا شبیه کامپیوتر is broadening یعنی چی؟ یعنی داره گسترش میده. broad میشه وسیع، عریض. broadening داره گسترش میده. broaden فعلشه. The base of computer users اون پایه کاربران کامپیوتری رو داره گسترش میده. با قدرت the first completely new interfaces میگه که در سالهای آینده این کار انجام میده که اولین اینترفیس های کاملا جدید. چرا میگه کاملا جدید؟ میگه که آخه قدیم‌ترها SRI اینترنشنال که یه شرکته و ریسرچ سنتر مرکز تحقیقات زیراکس در پالو آلتو. زیراکس همون شرکتیه که دستگاه کپی زیراکس رو میسازه، ولی یه ریسرچ سنتری تو پالو آلتو داشت که کلی کارهای جدید انجام داده بود. مثلا تو ریسرچ سنتر زیراکس
ماوس برای اولین بار تولید شده بود که وقتی آقای بیل کلینتون و آقای آقای بیل گیتس و استیو جابز رئیس مایکروسافت، یعنی مؤسس مایکروسافت و مؤسس اپل، اینا رفتن این ریسرچ سنتر زیراکس رو دیدن چه چیزای جالبی ماوس اینجا هست و اینا اومدن این ایده ها رو تجاریش کردن. زیراکس اینا رو داشت فقط روش ریسرچ میکرد، کار عجیب غریبی کرده بودن و یه جورایی پیشگامان، پاینیر میشه پیشگامان یوزر اینترفیس همین این دو تا شرکت بودن و میگه که در واقع یه مدت دیگه، چند سال دیگه بعد از این قرار یه واسطه‌های گرافیکی یوزر اینترفیس هایی تولید بشن که کاملا جدیدن، یعنی خیلی با اون چیزایی که زیراکس و مثلا اسارا اینترنشنال درست کرده بودن فرق دارن. پالو آلتو یه شهره، همون شهری که توش دانشگاه استنفورد قرار گرفته، یه شمال کالیفرنیا تو سیلیکون ولی قرار گرفته. خب شما نمیتونید، یه نفر به من خانم شاهنوری میگن نمیتونم، جیمیل داری؟ جیمیل خب کجا بودیم؟ میگه که ببینم نه منتظرم که بچه ها میخواد بیاد. خیلی کجا بودیم؟ True, it's unlikely that you'll be ready to toss out the keyboard and mouse anytime soon. میگه این درسته. True یعنی این درسته که True اینجا true یه جورایی آره. True یعنی این درست است که it's unlikely غیر محتمله that you will be ready to toss out. Toss out یعنی بندازی دور. Toss out یعنی بندازی دور. مثلا فرض کن که آره toss out یعنی مثلا یه وقتی کاغذی اینجا گذاشتیم نیازش نداریم toss it out بندازیش دور. Toss out the keyboard and mouse anytime soon. میگه به این زودیا احتمالش نیست که شما کیبورد و ماوس رو بگذارید کنار. Indeed در واقع به درستی که a whole cottage industry inspired by the hyperlinked design of World Wide Web. A whole cottage معنی کلبه میده. A whole cottage industry inspired by the hyperlinked design of the World Wide Web has sprung up to improve today's graphical user interface. خب اجازه بدیم ببینم اینجا کاتج اینجا چه معنی میده؟ کاتج کاتج یعنی احتمالا یک دیگه چیه A whole cottage industry inspired by the hyperlinked design of the World Wide Web. میگه که این طراحی هایپرلینک وار شبکه جهانی وب has sprung to در واقع یه جورایی این در واقع طراحی هایپرلینک وار World Wide Web اومده الهام بخش یک گروه بزرگی از صنایع شده.
has sprung up to improve today's graphical user interface. یه جهشی رو در واقع sprung up پرش، مثلا یه حالت اینجوریه، spring یعنی پریدن. Sprung up to improve today's graphical user interface. اینا اومدن کمر همت بستن که واسطه‌های کاربری امروزه رو بهبود بدن. Companies are developing products that organize information graphically. Organize یعنی چی؟ یعنی سامان میبخشن. Companies are developing products that organize information graphically. میگه شرکت ها محصولاتی رو دارن توسعه میدن که اطلاعات رو به صورت گرافیکی ساماندهی میکنه. In more intuitive ways. Intuitive یعنی چی؟ Intuitive یعنی حالت بینش دهنده. مثلا وقتی شما میای داده ها رو اکسل نمایش میدی، یه مقدار مثلا حالا از نمایش متنی بهتره، ولی وقتی میای هیستوگرام داده رو نشون میدی، باز بینش بهتری به بیننده میده. بعد میای هیستوگرامتون مثلا سه‌بعدی میکنی، نمیدونم حالت پای چارت درست میکنی، باز قشنگتر میشه. این intuitive way یعنی حالتی که بینش بهتری به اون بیننده و مخاطب میده. XML-based formats enable users to view content, including local and network files, within a single browser interface. میگه مثلا شما خیلی از داده هایی که دارین حالت فرض کنید CSV comma separated variable، مثلا اکسلی که شما دارین اکثرا اینجوریه. کم کم داره برای باز کردنش هم نیاز به مثلا نرم افزار اکسل داریم. کم کم به سمتی میره که اینا میان و داده هاشون رو به صورت XML می‌نویسن. XML چه شکلیه؟ مثلا یه علامت های، مثلا شما اگه یه سورس یه صفحه وب باز کنی، می‌بینید که توش نوشته که مثلا این در مورد لینک HTTP، بعد اینجا تصویره، یه حالت باز و بسته داره، مثلا یه حالت سلسله مراتبی داره. اگه من اینجا وایت بورد داشتم براتون یه ذره توضیح دادم. خیلی الان داره به سمت میره خیلی از داده ها رو با فرمت XML درست میکنن. فایدهش اینه که شما میتونید این داده ها رو با براوزر، با مرورگر ببینید. دیگه نیاز نداره نرم افزار مثلا ثرد پارتی داشته باشین که بیاد اکسل مثلا بازش کنه یا چنین چیزایی. Including local and network files. میگه چه فایلایی که رو کامپیوتر خودتونه، چه فایلایی که رو شبکه است. Within a single browser interface. با یه دونه مرورگر واحد، واسط مرورگر واحد. But it is the more dramatic innovations such as speech recognition that are poised to shake up interface design. ولی نوآوری‌های دراماتیک همچون تشخیص صداست که در واقع میخواد تکون بده این طراحی اینترفیس ها رو. پویز یعنی چی؟ پویز یعنی چی؟ Poised to یعنی prepared, ready to be. این چقدر قشنگه. Poised to are poised to یعنی آمادن که shake up یعنی تکون بدن، دچار تغییر فراوان بکنن. Poised to are ready to are prepared to آمادن که shake up هست یعنی تغییر. Interface design. Speech will become a major component of user interfaces, and applications will be completely redesigned to incorporate speech input. میگه که speech یعنی اینکه صدای انسان بیاد یک کاری رو شروع بکنه. مثلا فرض کنید که باز شما مثلا میخواید یه چیزی رو در گوگل سرچ کنید، با نرم افزار در واقع گوگل شما صدا رو که میشنوه خودش میره اون کلمه رو سرچ میکنه تو گوگل. من یه پسر مثلا 7-8 ساله دارم، از همین چند سال پیش این وقتی میخواد تو گوگل یه چیزی رو سرچ کنه،
اون دکمه مثلا هوم رو نگه می‌داشت، بعد اون کلمه رو به فارسی حتی میگفت و اون پیدا می‌کرد براش. A major component. major میشه چی؟ عمده. component میشه عامل یا فاکتور. اینجا پیام چی داریم؟ خب. Of user interfaces and applications will be completely redesigned. اپلیکیشن ها، برنامه‌های کاربردی به طور کامل دوباره طراحی میشن، باز طراحی میشن تو incorporate تا شامل تا در بر بگیرن speech input، ورودی صدا رو. این همین چیزی که الان گفته بودیم. palm size، palm میشه کف دست. palm size یعنی چیزایی که به اندازه کف دستن. and handheld PCs کامپیوترهایی که تو دست جا میشن، یعنی مثلا لپتاپ، مثل تبلت. with their این palm size مثلا منظورش چه بسا گوشی‌های هوشمند. handheld PCs که گفتم with their cramped keyboards. cramped یعنی فشرده، کوچولو. کیبورد هاشون cramped هن، کوچولو هن. and basic مثلا فرض کنید تبلت ها یا کیبوردهای کوچیک براشون نصب میشه یا کیبوردشون روی صفحه است. and basic handwriting recognition. آها، میگه اصلا شما روی تبلت ها و روی موبایل ها میتونین در آینده اینطور خواهد شد که وقتی شما دستخط می‌نویسین این خودش دستخط شما رو بفهمه و بعد اینو به صورت تایپ شده در بیاره. will benefit from speech technology. اینا بهره میبرن. will benefit from speech technology. از این فناوری صوت بهره خواهند بود. آره، میگه که این در واقع پی سی هایی که در آینده قرار بیاد، این هند هلد پی سی ها، پالم سایز پی سی ها، این هم تبلت ها و گوشی ها که کیبوردشون خیلی کوچولوئه، اینا یه در واقع هند رایتینگ ریکگنیشنشون بیسیکه، یعنی در واقع الگوریتم‌های تشخیص دستخطشون خیلی پایه‌ای و ابتداییه، ولی تشخیص صداشون خیلی خوبه. این همچین معنی رو داره تلویحاً میگه. البته الان که این فکر کنم سال 2000 بود، الان که 2020 هند رایتینگ خب خیلی پیشرفت کرده، مخصوصا با این دیپ لرنینگ ها، اینا یادگیری عمیق هوش مصنوعی که شما دارین این مستندش رو دارین به فارسی براش زیرنویس می‌سازین، این یادگیری عمیق داره دگرگون میکنه واقعا خیلی از زمینه‌ها رو، از جمله اسپیچ ریکگنیشن رو، و من مطمئنم که هند رایتینگ ریکگنیشن رو هم شامل میشه. چون من اینجوری به شما بگم که از خیلی سال پیش، شاید از دهه 80 90 میلادی تا الان یه مسابقه‌ای بوده به نام، بذارید من اینجا بنویسم، امنست. این مسابقه چی بوده؟ یه تعدادی حدود 60-70 هزار تا دستخط 0 1 تا 9 تصویرشون رو تمیز شده شو گذاشتن تو اینترنت، گفتن آقا شما یه الگوریتم هوش مصنوعی بنویسین که مثلا بتونه با دیدن اولا این داده‌های برچسب‌دار رو بگیره، بعد یادگیری رو انجام بده، بعد از این به بعد اگه ما یه دستخط جدید بهش دادیم بتونه تشخیص بده. و بهترین الگوریتمی که الان اومده الگوریتم در واقع کانولوشنال نورال نتورک، شبکه عصبی کانولوشناله که یه جورایی همون دیپ لرنینگ محسوب میشه. خب میگه که اینجا هستیم ما. Through speech recognition, though speech recognition may never be a complete replacement for other input devices, اگرچه الگوریتم تشخیص صدا یا تشخیص صدا ممکنه که به طور کامل جایگزین دیگر ادوات ورودی مثل کیبورد و ماوس نشه. Future interfaces will offer a combination of input types. میگه واسطه های گرافیکی آینده یا واسطه های آینده ترکیبی از ورودی ها رو offer، یعنی در واقع فراهم می‌آورند یا
در واقع پیش رو قرار میدن. آفر چند تا معنی داره. آفر میتونه معنی پیشنهاد باشه و یا در طبق گذاشتن باشه. خلاصه همه اینا میشه. A combination ترکیب combination. A concept known as multimodal input. مفهومی concept مفهومی که ازش با multimodal input نام برده میشه. A mouse is a very efficient device for desktop navigation, for example, but not for changing the style of a paragraph. یه موس میگه که efficient میشه کارا، device میشه وسیله‌ای. desktop navigation یعنی از اینجا به اونجا رفتن، یعنی مسیریابی. یعنی مثلا شما با ماوس میتونید این صفحه از این صفحه به اون صفحه، از این اپلیکیشن به اون اپلیکیشن. But not for changing the style of a paragraph. میگه که ولی استایل پاراگراف رو مثلا شما میخواید عوض بکنید. استایلش چی میشه منظورش؟ احتمالاً منظورش اینه که توی ادیتور ورد میخواید که چه میدونم فونت عوض بشه، چه میدونم این پاراگراف فاصله زیاد بشه، دقیقاً یا بولد بشه، ایتالیک بشه، مورب بنویسه، ضخیم بنویسه فونت رو. میگه با ماوس اگه بخواید این کارو بکنید زمان میبره. میگه by using both a mouse and speech input, a user can first point to the paragraph, to the appropriate paragraph, and then say to the computer, make that bold. میگه که شما اگر بیاید ماوس رو استفاده بکنید، در کنارش هم صدای کاربرد رو به عنوان ورودی بگیریم، user can میگه اول با ماوس میایید اون پاراگراف مورد نظر رو appropriate اینجا معنیش میشه مورد نظر. The appropriate paragraph. appropriate معنی مناسب هم میده ولی اینجا احتمالا مورد نظر میشه. And then say to the computer make that bold. bold چند تا معنی داره. اینجا معنیش میشه فونت ضخیم ولی بعضی وقتا معنیش میشه جسور. He's bold یعنی خیلی جسوره. میگه بابا شما فقط پاراگراف رو با ماوس مشخص کن بعد بگو که اون پاراگراف رو بولدش کن. خودش بولدش میکنه، فونتش رو ضخیم میکنه. Of course, multimodal interfaces will involve more than just traditional input devices. البته of course multimodal interfaces واسطه‌های چند مدی will involve شامل بیش از فقط ورودی های سنتی هستند یا وسایل ورودی سنتی هستند و حتی تشخیص صدا. Eventually میشه نهایتاً most PCs will also have handwriting recognition, text-to-speech, the ability to recognize faces or gestures, and even the ability to observe their surroundings. میگه نهایتاً اکثر کامپیوترها به علاوه خواهند داشت تشخیص دستخط را، handwriting دستخط، recognition تشخیص، text to speech این که بتونن متن رو به اسپیچ تبدیل بکنن، یعنی شما بیاید یه متن رو بنویسید این تبدیلش بکنه بخوندش به صدای انسان تبدیلش بکنه. The ability to recognize faces or gestures قابلیت تشخیص صورت or gestures. gesture یعنی چی؟ یعنی مثلا این اخم کرده یا خوشحاله میشه gesture. همون جست فارسی خودمون فارسی که چرت کنم احتمالاً فرانسویه. And even the ability to observe their surroundings. surroundings میشه پیرامون. حتی قابلیت مشاهده پیرامون خودشون رو. یعنی مثلا یه دوربینی بهش میدن که دوربین میچرخه. دوربینی رو کامپیوتر سوار میشه که بتونه چند وجهی باشه. خب سوالی نداریم تا اینجا؟ همه چی مفهومه؟ سرعت خوبه؟ بسیار خیلی بریم سراغ ادامه. At the Intelligent Room, a project of Massachusetts Institute of Technology's Artificial Intelligence Lab, researchers have given sight
to PCs running Microsoft Windows through the use of video cameras. At the intelligent room. ببینید اینجا اومده the intelligent room رو با حروف کپیتال، حروف بزرگ انگلیسی مشخص کرده. این داره میگه که یه اسم خاصه. اسم خاص رو ما حرف اولش رو کپیتال استفاده میکنیم. و بعدش هم توضیح میدیم این اسم چیه. A project of Massachusetts Institute of Technology. Massachusetts Institute of Technology چیه؟ همون MIT دانشگاه MIT که شایدش گفت مشهورترین یا قوی‌ترین دانشگاه دنیاست. میگه که تو آزمایشگاه هوش مصنوعی Artificial Intelligence Lab میشه laboratory یا آزمایشگاه Artificial مصنوعی Intelligence هوش در دانشگاه MIT یعنی انستیتوت تکنولوژی ماساچوست. یه پروژه‌ای در اینجا هست که این پروژه اسمش هست اتاق هوشمند. Researchers محققان have given sight یعنی بینایی to PCs running Microsoft Windows. به کامپیوترهایی که ویندوز تحت ویندوز ران میشن بینایی دادن. Through چجوری؟ Through از طریق the use of video cameras. بهشون یه سری دوربین نصب کردن این بینایی رو بخشیده. Up to now حالا این کوتیشن گذاشته اینجا داره نقل قول میکنه. Up to now تا کنون the PC hasn't cared about the world around it. میگه تا اینجای کار این کامپیوتر خیلی اهمیتی به دنیای دور و برش نداده. said Rodney A. Brooks. آقای رادنی A. Brooks. A حرف اول میدل نیمشه، فرست نیمش هست رادنی، لاست نیمش هست بروکس. The director of MIT's Artificial Intelligence Lab. این دیرکتور یا مثلا سرپرست MIT، دیرکتور سرپرست نمیشه، دیرکتور میشه یه حالت مدیر آزمایشگاه هوش مصنوعی MIT گفته که تا اینجای کار کامپیوترها خیلی به پیرامون خودشون اهمیت ندارن. When you combine computer vision with speech understanding, it liberates the user from having to sit in front of a keyboard and screen. یه وقتی شما ترکیب میکنید computer vision بینایی ماشین را vision اینجا میشه بینایی with speech understanding با فهم صدا it liberates یعنی آزاد کردن the user کاربر را from having to sit in front of a keyboard and screen. میگه خب دیگه وقتی که چرا الان ما مجبوریم بشینیم پای کامپیوتر؟ چون باید دستمون رو بذاریم روی کیبورد، روبروی صفحه نمایش باشیم، از جلوش تکون نمیتونیم بکنیم. این میگه وقتی شما بینایی ماشین بدید به کامپیوتر و بعد قدرت فهم سخن انسان، کلام انسان رو به کامپیوتر بدین، طرف میتونه هنگام آشپزی هم بگه آقای کامپیوتر لطفاً این کار رو انجام بده. آقای کامپیوتر برو نمیدونم از فولدر X فایل فلان رو ایمیل کن به دوست من به نام فلانی. یعنی آزادش میکنه از اینکه پشت کامپیوتر بشینه. It's no secret یعنی بر همگان واضح است. Secret میشه راز. It's no secret یعنی بر همگان برای هیچ کس پوشیده نیست. That the amount of information میزان اطلاعات both on the internet and within intranets چه بر روی اینترنت و چه بر روی شبکه‌های داخلی. اینترنت میشه شبکه‌های within میشه درونه. At the fingertips of computer users has been expanding rapidly. میگه مثلا at the fingertips of مثلا میشه تو مایه‌های این که بگیم تو آستین مثلا این کاربرای کامپیوتر به طور سریعی rapidly میشه به سرعت expanding در حال گسترش بوده. This information onslaught بذارید onslaught یعنی چی؟ A very powerful attack. میشه یک حمله یورش. onslaught میشه یورش.
نه یه معنی دیگه، چند تا معنی داره، ببینیم چی. Fierce or destructive attack پس میشه یه حمله یورش. An overwhelming large number of people or things. حتی معنی هجوم انسانی هم میده، یعنی مثلا یه عالمه آدم هجوم آوردن به رستوران، اونجا onslaught بازم. اینجا چه معنی دیگه؟ disinformation on اینجا یک حجم زیادی از اطلاعات که در واقع یه دفعه ظاهر شده این حالت یورش پیدا کرد. has led to lead to میشه منتهی بشه به، منجر بشه به، منجر شده است به an interest in intelligent agents، میگه که منتهی شده به در واقع علاقه به ایجنت های هوشمند. ایجنت یعنی چی؟ ایجنت مثلا فرض بفرمایید که یه چیزی که بتونه به نمایندگی از شما کار انجام بده. بعد توضیح میده یعنی چی. Software assistants that perform tasks such as retrieving and delivering information. Software assistants یعنی نرم افزارهای کمک دستی که perform tasks کار انجام میدن، همچون retrieving and delivering information بازیابی و ارسال اطلاعات and automating repetitive tasks و کارهای تکراری هم اتوماتیک میکنن. Agents will make computing significantly easier. این ایجنت ها در واقع محاسبه رو significantly به طور قابل ملاحظه‌ای آسان‌تر میکنن. They can be used as web browsers, help desks and shopping assistants. آنها میتونن به عنوان وب براوزر، میز خدمت یا میز کمک و یا دستیار خرید مورد استفاده قرار بگیرن. این معنیش چیه؟ ببین میگه که مثلا شما فرض کنید که مثلا یه سری پروژه ها هست که میره مثلا به یه آدم ممکنه شما بگید آقا برو تمام تو سایت دیوار بگرد، همه کسایی که ماشین یه زمانی خب تو سایت دیوار قیمت ماشینا رو میزدن دیگه، مثلا برو به یه نفر میگید آقا برو بگرد مثلا قیمت ماشین پژو پارس رو کل شهرهای ایران در بیار، آمارش رو در بیار، برنج قیمتیش امروز چی بوده. این میگه این ایجنت میتونه به صورت یه برنامه هوشمند باشه و خودش بره براوز کنه همه این صفحاتی که در مورد پژو پارس و قیمت و فروششون نوشته و اون اطلاعات رو در بیاره. help desks یعنی مثلا تو بعضی سایت ها هست که شما چت آنلاین با ربات میکنید. and shopping assistants یعنی مثلا فرض کنید که شما میخواید برید از یه مغازه اینترنتی خرید بکنید و این به صورت اتوماتیک یه برنامه‌ای به شما کمک میکنه که به خواسته خودتون برسید. Combined with the ability to look and listen یعنی همه این چیزی که گفته شد وقتی ترکیب میشن با قابلیت شنیدن و دیدن، intelligent agents این ایجنت های هوشمند will bring personal computers one step closer to behaving more like humans. میگه این در واقع این قابلیت ها وقتی که اضافه بشه personal computer یعنی کامپیوتر شخصی رو یه قدم نزدیکتر behaving رفتار کردن به رفتار کردن شبیه انسان نزدیک میکنه. This is not an accident. این تصادف نیست. به تصادفی نیست. Researchers have long noted that users have a tendency to treat their personal computers as though they were human. محققین have long یعنی از خیلی وقت پیش noted توجه کردن. Users کاربران have a tendency گرایش tendency میشه گرایش دارن که treat این در واقع برخورد کنن با چیزی treat میشه در واقع رفتار کنن با چیزی treat their personal computers as though they were human. as though یعنی انگار که
انگار که آدم بودن، با این کامپیوترشون جوری برخورد میکنن، جوری رفتار میکنن که انگار انسان بودن. human انسان. By making computers more social، وقتی شما کامپیوترها رو اجتماعی تر میکنید. ببین اینجا این علامت کووتی که دوره سوشال میبینید اینجا یعنی که به یک معنایی، به یک نقلی، چون واقعا که این کلمه اجتماع، سوشال یعنی اجتماعی، خب شما که واقعا کامپیوتر رو اجتماعی که نکردید، فقط اومدید بهشون گوش و چشم دادین به یه معنایی، خب میگه به اون معنا اجتماعی شده. این کوت خیلی مهمه که مثلا شما بفهمید منظور نویسنده چیه، همینجوری رد نشید. They hope to also make them easier to use. میگه وقتی که اینجوری به معنای اجتماعی ترشون کردیم، این محققین امیدوار یا کامپیوتر سازا امیدوارن که امیدوارن که also make them easier to use، که به علاوه اینا رو استفاده از اینا رو آسان‌تر هم بکنن. خب سوال نداریم؟ دکتر من از کلاس افتادم بیرون. یه نفر لطفاً میکروفونش رو خاموش کنه. میکروفون یه نفر روشنه. خب من خودم خاموشش کردم. اوکی، یه نفر افتاده بیرون. بهش میگم try again. کجا بودیم؟ اینجا بودیم. As these technologies enter mainstream applications, they will have a marked impact on the way we work with personal computers. میگه همچنان که همچنان که این فناوری ها enter mainstream applications. mainstream یعنی چی؟ ببینید mainstream یعنی مثلا فرض بکنید که معمول، مثلا میشه چی؟ یا آقا منابع مینستریم چی میگن؟ مثلا فرض کنید که یه وبسایتی هست حرفای عجیب غریب میزنه، مثلا چه میدونم در مورد طالع بینی و این حرفا حرف میزنه، اونو نمیگن مینستریم. مینستریم یعنی همون وبسایتی که به صورت علمی با قضایا برخورد میکنه یا با اون طریقی که اکثریت جامعه بهش نگاه میکنن، اون میگن مینستریم. مینستریم اپلیکیشنز یعنی اپلیکیشن های معمول. خب as these technologies enter mainstream applications, they will have a marked impact on the way we work with personal computers. They will have a marked impact. Impact میشه اثر. Marked impact یعنی اثر، در واقع اثری که مثلا باقی میمونه، اثر ماندگار. On the way we work with personal computers، بر شیوه کار ما با کامپیوترهای شخصی. Soon the question will be not what does software look like, but how does it behave. به زودی سوال این خواهد بود. سوال این نخواهد بود که نرم افزار چه شکلیه، بلکه چگونه رفتار میکنه. و میگه که اینم adapted from user interfaces by John Morris, PC Magazine, June 9, 1998. پس این کتاب هم میتونید گرد ببرید. خیلی خوب. قانون خیلی خوب. بریم ببینیم. Reread the text to find the answers to these questions. Match the terms in table A with the statements in table B. GUI میشه چی؟ میتونید شما بگیم.
خوبی اون سامانه اینجوری. جی وای چی میشه؟ از جواب نمیده. جی وای میشه 3 دیگه، graphical user interface. multimodal interface میشه چی؟ پس بنویسیم اینجا میشه 3. multimodal user interface میشه a system that allows user to interact with the computer using a combination of inputs such as speech recognition, handwriting recognition, text to speech, etc. میشه پس شماره در واقع 5. intelligent agent چی میشه؟ software system that performs tasks such as retrieving and delivering information and automating repetitive tasks. این میشه intelligent agent، پس میشه 1. TTS text to speech، پس میشه 2. The intelligent room. The intelligent room میشه a project of the Massachusetts Institute of Technology's Artificial Intelligence Lab. میشه 4. خب mark the following statements as true or false. Fewer people are using computers because computer functions are becoming integrated into other electronic devices. No. فکر نمی‌کنم. اینجا چی نوشته بود که convert میکنه؟ میشه چی؟ base of computers and plus broadening، در واقع داره بیشتر میشه. پس این فالسه. Keyboards and mice will soon not be required for using personal computers. اینم فالسه، گفت anytime soon اتفاق نمیافته. There have been no improvements in interface design since the development of the GUI. نه دیگه، اینجوری هم نبود، گفتش که completely new. من این رو 2 به شکم، ولی بیشتر نظرم فالسه. این داره میگه که مثلا انگار خیلی تغییر نکردن، ولی نگه no improvements. میدونیم کجا رو داره میگه؟ اینجا بود، بحث زیراکس بود و SRI اینترنشنال بود. میگفتش که together these developments will drive the industry in the next few years to build the first completely new interfaces since SRI International and Xerox's Palo Alto Research Center did their pioneering research into graphical user interfaces. Speech recognition is likely to completely replace other input devices. Completely نبود دیگه، بذار ببینیم اینجا چی نوشته بود. نوشته بود که may never be a complete replacement. خب پس اینم فالسه. Computer speech and vision will free the user from having to sit in front of a keyboard and screen. بله این trueه. میتونه بره که داره کار خودش انجام میده، با کامپیوتر صحبت میکنه. Intelligent agents will make computers seem more like humans. بله. خب بریم قسمت قبل. چقدر این راحت تره؟ بله نه. برای شما راحت تره این تا سامانه سمیا؟ برای من که خیلی راحت تره. پس فکر کنم ما از این بعد به همین راهیم، چون اصلا من اون کوچیک اسکرینش برای من وحشتناکه، یه خیلی اسکرول داون میکنم. ولی مشکلش میدونی چیه؟ اینکه سیو نمیشه دیگه، باید ریکورد کنیم. نمیدونم ریکورد هم میشه احتمالاً، به راهی باید ریکورد داره. ببینم ریکورد میشه کردیم. معمولا استادا خودشون یه اپ واسه ریکورد دارن. آره مگر که من خودم ریکورد کنم اینا رو و بذارم داخل FTP. اوکی، میرسه جلسه بعد. خیلی خوب، کجا بودیم؟ اینجا.
Study this diagram of a graphical user interface. Identify these features. Window, icon, menu, system tray, taskbar, submenu, desktop button. Input. Study this second example of a GUI. How does it differ from figure 1? In what ways is it the same? Oh, wow. This time we're looking at the contents of last view. Otherwise, it's the same as the window next to it. Window and the folder. Oh. Study this diagram of Windows desktop and answer these questions about its features. What does Outlook Express let you do? Outlook Express let me do. Outlook خودمه. Which feature shows you current programs? خب میگه که این اصلا ویندوز خیلی قدیمیه. یا ویندوز شما نه 98 فکر کنم. 95 باشه. آره 98 95. اوکی دیگه مهم نیست. New developments in computing are often designed to make something easier. These verbs are often used to describe such developments. Allow, enable, help, let, permit. اینا همشون تقریبا یه معنی رو میدن. Study these examples. GUI lets you point to icons and click a mouse button to execute a task. A GUI allows you to use a computer without allows you to, lets you, let فقط تو بعدش نمیگیره. Allows you to, allow to میگیره ولی The X window system enables Unix-based computers to have a graphical look and feel. Graphical look and feel. Look میشه ظاهر، feel حس. میگه که سیستم X window در واقع کامپیوترهای یونیکس بیس رو این قابلیت رو بهشون میده که یک ظاهر گرافیکی و یک حس گرافیکی داشته باشن. Voice recognition software helps disabled users to access computers. میگه که نرم افزارهای تشخیص صوت به آدمای معلول disabled میشه disabled users میشه کاربران معلول که دسترسی پیدا بکنن به کامپیوتر. Allow, enable, and permit are used within this structure. Verb, object to infinitive. Let is used with this structure. Verb, object, infinitive. Complete the gap in each sentence with the correct form of the verb in brackets. The help facility enables users, enables them to get. First, to get advice on most problems. First enable, permit, to دارن. Adding more memory lets your computer work faster. Infinitive میشه مصدر. خیلی جالبه. Infinitive میشه مصدر. Windows allows you to display two different folders at the same time. The shift key allows you to type in uppercase. Uppercase میشه چی؟ مثلا حروف بزرگ، capital. The mouse keys feature enables you to use the numeric keyboard to move the mouse pointer. Alt-Tab allows you to switch between programs. The sticky keys feature helps disabled people to operate two keys simultaneously. Simultaneously میشه همزمان. Helps people, I help him to go,
Let's see, Comptia allows you to help you. Help can be used with either structure. ایول. پس help هر دو تا چند با تو چه بدون تو میشه استفاده کرد. پس اینجا من اگه باشم the shift the sticky keys feature helps disabled people operate. من اگه باشم تو رو نمی‌نویسم. operate. میگه اگه help استفاده میکنین هم تو میتونین بگذارین هم میتونین نگذارین، ولی اینجا به نظرم قشنگ‌تره. Alt print screen lets you copy. let که اصلا تو نمیگیره. copy an image of an active window to the clipboard. clipboard چیه؟ اون حافظه‌ای که مثلا کنترل سی میگیریم کپی میکنیم. اینجا میگه که اون حافظه‌ای که دارن نگه می‌داره میشه clipboard. اینا تو منم بلدید. Describe the function of these features using enabling verbs. In a window, the vertical scroll bar enables you scroll down. Cut and paste the undo command. Study this version of the GUI. Which part of the screen would you touch if you want to make a phone call, send an email, access a keyboard, record an appointment, get help, write new mail? Work in groups. Complete this questionnaire for yourself. Then take turns. Take turn یعنی چی؟ یعنی به نوبت یک کاری رو انجام دادن. Take turns in your group to explain how to perform each of these actions. You may need these verbs. Choose. Create a folder. Start a program. Shut down the system. Adjust the speaker volume. Arrange the icons. Display the date. In Windows, show tooltips. Whatever. Study these instructions for moving a file from one folder to another using Windows. In order to get back to move a file, کلمه‌ای نداره قشنگ باشه. Compare those instructions to those given in the help facility. This help facility of این facility معنی جالبی می‌دونه به شما بده. facility میشه مثلا فرض کنید شما این مرکز ساختمانی باشه به نام مرکز کامپیوتر. اون میشه یه facility. ولی اینجا help facility on your computer مثلا یه بخش یک قسمتی رو از کامپیوتر شما میده. خب find the answers to these questions in the following text. میگه what developments are driving the development of completely new interfaces. اینجا نوشته بود میگه که خدمت شما عرض کنم که اینا بود دیگه. الان به شما میگم breakthroughs in technology such as speech recognition are enabling new ways of interfacing with computers. And the convergence of personal computers and consumer electronics devices is broadening the use of computers and placing new uses in ease of use. Together, these developments, پس دو تا development بود که با هم دیگه دارن یوزر اینترفیس های جدید رو میسازن. یکیش این بوده که breakthrough های تو تکنولوژی مثل speech recognition، بعد دیگه بوده همگرایی کامپیوترها و consumer electronics، یعنی وسایل الکترونیکیه که آدمای معمولی مشتریان معمولی ازش استفاده میکنن، مثل موبایل، مثل فرض همین تبلت، مثل ساعت نوشتن و امثال هم. What has inspired a whole cottage industry to develop to improve today's graphical user interface? اینجا نوشته بودیم گفتش که cottage
Oh. Indeed, a whole cottage industry inspired by the hyperlink design of the World Wide Web. As in hyperlink design of the World Wide Web. As in hyperlink design of the World Wide Web. جواب سوال دومش. In what way have XML-based formats changed the user interface? In what ways have XML-based formats change the user interface. این قابلیت که همه رو میتونیم با مرورگر ببینیم. A single browser. Type of computing from speech technology. بدون کامپیوتر ها بودن. من فکر کنم که what type of computers are certain to benefit from speech technology, are certain to benefit حتما از type of computers. فکر کنم میشه personal computers. ببخشید اینجاست. Palm size and handheld PCs. Palm size and handheld PCs. پس این دوتا کامپیوتر هستن که این دو دسته کامپیوتر ها. خب میگه چی؟ Name a process where a mouse is particularly useful and a process where it is not so useful. خب ما برای not so useful چی بود؟ این بود که استایل یه پاراگراف رو میخوان عوض بکنم. این ماوس خیلی مفید نیست برای کار. Name a process where mouse is particularly useful. کدومشون مفیده؟ خدمت شما عرض کنم که گفته بودیم چی؟ کجا بودیم؟ Changing the style. اینجا نوشته بود. Mouse is a very efficient device for desktop navigation. پس desktop navigation در واقع یه چیزی که ماوس خیلی مفیده توش. What facilities are multimodal interfaces likely to offer in the future? خب اینجا facility میشه تسهیلات. facilities چه تسهیلاتی توسط واسطه‌های چند مدل در آینده ارائه میشوند. offer اینجا معنی ارائه میشه. خب what facilities are multimodal interfaces likely to offer in the future? اینجاست دیگه. speech recognition بذار ببینم. Eventually, most PCs will also have handwriting offer. اینجا که offer داشت. بعد دنبال جای دیگری که offer داشت. من کجا گفتم offer رو؟ Future interfaces will offer a combination of input types, a concept known as multimodal input. A combination of input types. Yes. مثل چی؟ A combination of input types such as a mouse, در واقع handwriting recognition, text-to-speech, and ability to recognize faces or gestures. So, what type of input devices will be used to give vision to the user interface? Camera would be video cameras.
What development has led to an interest in intelligent agents. خب اینجا اینو آخر گفته بود. Intelligent agents گفته بود که الان بهشون میگم میگه میگه چون اطلاعات زیاد شد. This information onslaught. این هجوم اطلاعات has led to an interest in intelligent agents. پس information onslaught. onslaught هم میشد هجوم. خب list ways in which intelligent agents can be used. خب intelligent agents چه فایده‌ای دارن؟ اینجا گفته بود که شاپینگ اسیستنت بود. دیگه خدمت شما عرض کنم که هلپ دسک بود. دیگه چی بود؟ و یه چیز دیگه هم بود. Retrieving and delivering information. وب براوزر هم بود. بسیار عالی. خسته نباشین. درس امروز هم تموم شد. من هستم، سوالایی دارید بفرمایید.